با عرض سلام به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خیلی ممنونم بابت تمام نظرات و پیام‌های پرمهری که برای بنده میفرستین از طریق مختلف و امیدوارم که با ادامه این برنامه‌ها و همچنین انجام تمرین‌هایی که براتون ارائه میدیم زندگی سالم و تندرستی برای خودتون داشته باشید. این مطالب و تمریناتی را که براتون انتخاب و تهیه و آماده میکنم تمامشون بر مبنای تجربه و شواهد علمی هست و با خاطر جمعی میتونید اینا رو انجام بدین. در برنامه امروز برای شما در رابطه با یک موضوع خیلی در واقع زیاد پیش میاد برای همه یا کامن صحبت میکنم و اون موضوعی است به اسم فوروارد نک پاستچر که در واقع به خاطر کارهای روزمره و یا فرم اشتباه بدن و یا مخصوصا کارهای تکراری مثل کامپیوتر یا رانندگی و کارخونه ها به دهها دلیل مختلف فرم بدن میتونه به حالت اشتباه در بیاد و در واقع به جلو میره که اینو امروز میخوام براتون توضیح بدم. از بچه ها میتونه پیش بیاد مخصوصا در نوجوانان به خاطر یه سری تمرین های اشتباه، به خاطر استفاده از کامپیوتر، تکست کردن و استفاده از تلفن که مرتب سر به جلو خم میشه و ده ها دلیل دیگه میتونه گردن ما فرم اشتباهی را بگیره که چونه به جلو میره و این مطلب رو براتون تا جایی که امکان داره میشکافم و تمرینات خوبی هم براتون ارائه میدم که امیدوارم اینو خیلی جدی بگیرید، چرا که اگه اینو خوب مدیریت نکنید میتونه باعث بشه که یه سری اعصابی که از اینجا به دست میرن دچار فشار بشن و درگیر بشن و یا در سنین بالا آرتروز گردن میتونه برای شما به وجود بیاره و ده ها مشکل دیگه. همینجوری که میبینید این قسمت ستون فقرات از بغل وقتی نگاه بکنیم این باعث قشنگ شاغول باشه و از جلو هم باعث شاغول باشه، از عقب هم باعث شاغول باشه و این مشکل فوروارد نک پاستچر بیشتر از بغل خوب دیده میشه. در واقع چونه به این ور جلو میره چونه میره بالا و این فقط گردن نیست، در واقع از این قسمت توراسیک شروع میشه، مشکلات با همدیگه کم کم دست به دست هم میدن و در نهایت کل سیستم پاستچر یا فرم بدن از اینجا به بالا اشتباه میشه. حالا به طور خلاصه اینا رو براتون میگم مشکلاتی که با وجود میاد. وقتی که گردن میره به جلو در واقع این شولدرها میرن به جلو، در شونه میاد به جلو، در واقع اینجوری میشه و این اسکاپولا یا شولدر بلید به طرف بیرون میچرخن یکم. در ادامه اون گردن که از این شونه به جلو میره یا گردن فرق نمیکنه، در این قسمت پایین ستون فقرات یک هایپرفلکشن پیدا میکنه که در واقع به جلو خم میشه، ولی چون ما میخوایم چشمامون روبرو رو نگاه بکنه، هوریزونتال بمونه، این بالای گردن باز هایپر اکستنشن با وجود میاد که خیلی مسائل خاصی از نظر بایومکانیک و تقسیم نیرو روی گردن. خب همینجوری که میدونیم تمام وزن سر روی گردن ما میاد و از اونجا میره به پایین و وزن سر تقریبا بین 5 تا 6 کیلو در افراد مختلف میتونه فرق بکنه و تمام این سنگینی بایستی اگه مستقیم باشه خب میره به پایین، ولی اگه به جلو که بره بیشتر نیرو به این منطقه گردن وارد بشه که میتونه مشکلات خیلی سنگینی به وجود بیاره. خب این یک مختصری از اینکه چجوری این به وجود میاد. پس همونجا اشاره کردم یا به خاطر پاستچر اشتباه موقع کار و زندگی و تفریحات و یا ورزش های اشتباه و بعضی وقتا هم آسیب های جانبی مختلف میتونه باعث بشه که گردن اشتباه فرم بگیره و در اون حالت یه حالت عادت میشه برای مردم
که مخصوصا کارهای دفتری و آفیسی که مرتب به کامپیوتر نگاه میکنن و این حالت رو با وجود میاره. برای اینکه اینو بهتر بفهمیم کم به آناتومی باید بپردازیم. در اینجا چندین مایچه هستن با همدیگه این گردن رو در سر جاش نگه میدارن. مهمترین مایچه ها اگه بخوایم نگاه بکنیم یکی تراپزیوس ماسل هست که از اینجا قشنگ به این حالت میاد و به این حالت زوزنقه میاد تا پایین و 3 قسمت خودش، یکی بالایی، وسطی و پایینی. این مایچه یکی از مهمترین مایچه هاییه که گردن رو به عقب خم میکنه. دلیلم که این مایچه ها رو براتون میگم چون مشکل اصلی فوروارد نک پاسچر ماسل ایمبالانس هست. در واقع یه سری مایچه ها ضعیف و در واقع کش میان به خاطر اون فرم اشتباه، یه سری مایچه هم خشک و کوتاه میشن و به همین خاطر ثبات گردن و بالانس بین مایچه ها کلا از بین میره تو این مشکل. خب پس این گفتیم مایچه تراپزیوسه که از اینجا میاد و فعالیت های خیلی زیادی میکنه، مخصوصا عقب بردن سر و بالا آوردن شونه ها، اسکاپولا و همچنین در چرخش سر کمک میکنه. مایچه بعدی که خیلی مهمه رومبویدیوس ماسل هست که یک مایچه دقیقاً از اینجا میاد به اینجا که اینم در فوروارد هد خیلی مهمه. اینو براتون نشون میدم که در واقع یه همچی حالتی داره. به این از این ور به ستون فقرات وصل میشه، از این ورم به اسکاپولا. یه مایچه دیگه ای داریم که در اینجا خیلی حائز اهمیت. 4 تا مایچه کوچکن در واقع از خود استخون کاسه سر به این 1-2 تا مهره بالای گردن وصل میشن که میگن ساب اکسیپیتال ماسل که تو تصویرم براتون نشون میدم. اینا رو میبینید در واقع از اینجا میاد به اینجا وصل میشه و به این حالتن که میبینید. و این مایچه هم باز خیلی حائز اهمیت در این مسئله فوروارد هد. و مایچه دیگه که در قسمت پشتی باز داریم یه مایچه هست به اسم لواتر اسکاپولا که در واقع از اسکاپولا میاد و به این چند تا مهره بالا وصل میشه اینجوری. این مایچه هم باز سر رو به عقب میاره و همچنین به بغل و میچرخونه. بعد عرضم بزرگ دیگه مایچه اصلی پشت که چیز میکنن همینان. یه مایچه دیگه که تقریبا در این قسمت اگه بخوام با این نشون بدم از این دنده ها میاد و به این مهره های ستون فقرات وصل میشه به اسم اسکالینیز که یک 4-5 تا مایچه کوچکن که خیلی حائز اهمیتن. سر رو هم به جلو خم میکنن و هم میچرخونن یکم که این مایچه هم خیلی حائز اهمیت برای فوروارد هد. یه مایچه مهم دیگه ای که داریم به اسم استرنوکلوید ماستویدیوس هست که این مایچه از در واقع از این استخوان ماستوید میاد و به جناق سینه وصل میشه که خیلی حائز اهمیت. هم به این کلاویکولا یه قسمتش وصل میشه، یک قسمتش هم به این جناق سینه که اینم باز سر رو به جلو میاره. و از همه مهمتر باز 2 تا مایچه دیگه هم داریم که خیلی حائز اهمیت هستن و به اسم لانگوس کالی و لانگوس کاپیتوس که از این قسمت داخل در واقع گردن یا ستون فقرات میان و تا اینجا میرن که این کارشون خم کردن گردن به جلوست. و یک مقدار زیادی هم این مایچه های سینه پکترالیس حائز اهمیت هستن که مخصوصا پکترالیس ماینور خیلی، چون حالا رو همکارم نشون میدم. خب وقتی فوروارد هد حالا به طور اکستریم نشون بدیم این حالت در واقع چونه میره به جلو یکم بالاتر. در واقع الان ببینین این شاغول اصلا وجود نداره که ایشون هم چون میدوه یکم البته پاستر ریلکس پلیز. این بعد حالت اصلیش اینه که سر بالا صاف و شاغول بشه. خب مایچه ها هم که ریلکس پلیز، مایچه ها هم گفتم تراپزیوس که اینجوری میاد، این قسمت بالا و میدل و پایینیش. بعد رومبویدیوس اینجاست و
استرنوکلوید ماستویدیوس این مایچه است. ببینید از اینجا به چرخون بیمار از اینجا میاد قشنگ میره به جناق سینه وصل میشه. دیپ فلکسورا هم که داخلن و اون مایچه های بعدی که به اندازه کافی دیگه فکر کنم راجع به آناتومی گفتم. مایچه هایی که شل و ضعیف میشن اگه این بره اینجا، یکی اون دیپ فلکسور استابیلیتر های گردن هستن که گفتم لانگوس کولیس اند کاپیتیس، اینا طولشون زیاد میشه، شل میشن و ضعیف میشن. بعد از اون ور یه مایچه‌ای داریم الکتور اسپین که در قسمت سرویکال اون ضعیف میشه و طولانی میشه. از اون ور چون وقتی که این میره این شونه هم به جلو میرن، اینو نشون بده، این شونه هم در واقع به طرف جلو میشن، در واقع باید اینجوری باشن. خب مایچه رومبوید اینجاست بین اسکاپولا و ستون فقرا و وقتی شونا به این ور برن اینم ضعیف میشه و کش میاد و از قسمت باز میتراپزیوس هم اینجا ضعیف میشه. مایچه هایی هم که تنز و خشک میشن، یکی مایچه لواتر اسکاپولاس، یکی مایچه استرنوکلوید ماستویده. وقتی که اینجوری میره این مرتب تحت فشاره و از اون ورم چون شونه ها گرد میشن پکترالس ماینور هم خیلی تحت فشاره. پس در واقع مدیریت، دلیلی که اینا رو توضیح دادم به خاطر اینه که مدیریت این مشکل فوروارد نک پاسچر به یک مهارت خاصی توسط فیزیوتراپیست لازم داره که اون مایچه‌هایی که شل شدن و ضعیف شدن و قوی بکنیم و اون مایچه‌هایی که کوتاه و تنس شدن و ریلکس و طوری تمرین بدیم که تمام این سیستم رو دوباره به حالت اصلی برگردونه. یه مایچه دیگه هم که ساب اکسیپیتال هم باز تنز میشن که همین جاست. خب فکر میکنم به اندازه کافی این مطالب آناتومی و فیزیولوژی و بایومکانیک گردن رو براتون گفتم. حالا میریم برای شما سری تکنیک ها و تمرین های نشون میدیم که بتونید اینو به طور خوب خودتون مدیریت بکنید و تحقیقات خیلی زیادی نشون داده که تمرینات حتی چند هفته‌ای برای این ارزم به حضورتون مشکل فوروارد نک پاسچر خیلی مؤثره. یکی از مقالات خوبی که میتونید نسبتاً هم جدید مطالعه بکنید مقاله خانم هارمن اتال و همکارانش هست که میتونید بخونید، یه رندمایز کنترل ترایل خیلی خوبیه و ده ها مقاله و مطالب دیگه. خب در رابطه با تکنیک هایی که خودتون میتونید، یکم ماساژ این قسمته که این ساب اکسیپیتال خیلی تحت تنشنه و همچنین ریلیز کردن تراپزیوس که میتونید با استفاده از یک بال تنیس برفرض انجام بدین که روش بخوابین و اینجا بذارید که حالا اونم براتون نشون میدم و در نهایت سایر مسائل ریلکسیشن مثل گرما خیلی خوبه که تنشن این مایچه رو بیاره پایین، چون این مایچه وقتی که یه نفر گردن چندین ماه اینجوری بوده خیلی شدید تحت فشار و استرس هستن و به همین خاطر لازمه که اینها رو هم ریلکس بکنیم و هم ریترین، در واقع دوباره تمرینشون بدیم که به حالت اولیه برگردن. و چون مایچه و تاندون و لیگامنت و اینا اون خاصیت در واقع ماسل مموری را دارن، این در واقع حافظه مایچه کمک میکنه که تمرین درست و پاسچر فرم درست رو به دست بیاره. نکات مختلف دیگه ای که خیلی حائز اهمیته اون عادت شماست که شما بایستی طور آگاهانه عادتتون رو درست بکنید که چونتون از این حالت به این حالت صاف در بیارین. در واقع این که فوروارد نکه روبرو رو نگاه بکنید و از اون حالت اشتباه در بیارین کم کم. منتها این گردن رو در واقع همونجوری که نشون دادم بایستی شما با مایچه ها بتونید در حالت شاغول نگه دارین و حالا اگه مایچه ها درست نشن 100 سالم که بریس بزنید و ماساژ بدین و تکنیک های منوال و غیره که خیلی حائز اهمیت انجام بدین، بازم اون گردن شما سر جای اصلیش نمیتونه وایسته. پس این سر 5-6 کیلویی
بدون ثبات کافی مایچه ها هیچ جایی نمیتونه واسه به چپ و راست و جلو که مخصوصا در این حالت به خاطر کار روزانه عادت میکنیم، عادت میکنه به اون پوزیشن و در اونجا میمونه که ده ها مشکل براتون به وجود میاره. خب دیگه میریم این تمرین‌ها رو براتون نشون میدم و امیدوارم که با استفاده این تمرین‌ها و فرستادن این برنامه برای دوستان و آشنایتون بتونید به اونها هم کمک بکنید. خب یه سری تکنیک هایی که ما در مطب انجام میدیم منوال تکنیک های خیلی خوبی هستن که حالا من اینا رو توصیه نمی کنم شما انجام بدین روی هم دیگه، ولی ما موبیلایز کردن این که به خاطر اون فشار و تنشن مایچه ها خیلی آسیب و تنشن بالایی تو خود مفصل و لیگامنت ها و تاندون های این منطقه جمع میشه. حالا دیگه میریم سراغ تمرین ها. اگه احیانا دردی چیزی داشتید این تمرین ها را فشار نیارید، همیشه سعی کنید اول بریم پیش فیزیوتراپیستتون که بهترین توصیه ها رو بهتون بکنه. یکی از تمرین های خیلی خوبی که برای این مشکل میتونید شروع بکنید، هم در حالت ایستاده و نشسته و درازکش میتونید انجام بدین، میگن چین تاک، که در واقع در این حالت دستتون رو میذارین روی چونتون و به طرف پایین فشار میدین که این باعث میشه اون مایچه های بالای پشت گردن کش بیان و ریلکس میکنه و از همه مهمتر اون عادت خوبی بهتون میده و که سرتون صاف واسه و همچنین مایچه دیپ فلکسور همون لانگوس کالی و لانگوس کاپیتیس رو قوی میکنه. گفتیم که اونو وقتی گردن به جلو میره شلو ضعیف میشن که خیلی از اهمیته. خیلی خوب، در این حالت میتونید یه تمرین دیگه‌ای که انجام بدین، دستا رو باز میکنید و همینجوری بذارید یکم کش بیاد و ریلکس بشه، چرا که گفتیم شونه ها به جلو خم میشن و در این حالت میتونید اینا رو کش بیارید که خیلی تمرین خوبیه و همزمان چونتون هم بیارین پایین. آفرین، که یک کامبینیشن خیلی خوبیه. اینو میتونید 10 دفعه تکرار بکنید و نفس عمیق بکشید. breathe deep in and out. و یکی بعدی push down and hold for a good 20 second. فشار میدین و 20 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید. جلوتر که میرید هی میتونید بیشتر بکنید. تمرین بعدی، البته اینم اشاره بکنم که تمرین گرم کردنی بدن رو که برای تمام آسیب‌های بدن بنده یه برنامه مخصوص اون داشتم، همیشه قبل از هر تمرین دیگه انجام بدین که برای این کارم تمرین گرم کردن ناحیه شونه رو باعث و گردن رو حتما انجام بدین، مثل خیلی راحت چرخوندن چپ و راست، بالا پایین و چرخش شونه ها و غیره که اینا رو وقتشو نمیگیرم. در این حالت دستاتون اینجا میذارید و اینو میتونید روی جیمبال هم انجام بدین. حالا دستاتون رو میارین به طرف بالا که اشاره کردیم که و پایین تکرار میکنید. گفتیم این رومبوید، مایچه و لواتر اسکاپولا اینا همه با این تمرین یکم تقویت میشن و قسمت داخلی تراپزیوس هم همینطور. و یکی بعدی دستا صاف، بعد یکی 2 هفته که چیز شد اینا را با وزنه انجام میدیم. تمرین بعدی که خیلی خوبه، از اینجا دستاتون رو میارید تا اینجا و میرین تا جلو و اینو 2 تا 10 تا تکرار میکنید. وزنه سنگین انجام ندین ولی به اندازه باشه، در همون اوایل بدون وزنه و بعد 1 هفته 10 روز با یه وزنه 1.5 کیلویی میتونید اینا رو انجام بدین. خیلی خوب، اونم کافیه. در این حالت ایستاده دستتون میذارین روی چونتون و میکشین به داخل. این باعث میشه که اون دیپ فلکسورای نک، اون خم کننده های گردن قوی بشن و بعدن دیگه بدون دست انجام میدین، بدون فشار بدین، محکم محکم، مور. این باعث میشه که حتی مایچه های پشت و جلوی سینه هم قوی بشن و ریلکس. 2 تا 10 تا میتونه انجام بدین و دوباره بعد مدتی یکم 5% اضافه بکنید.
خب تمرین بعدی که خیلی خوبه برای این مشکل، اینا رو بگیر و در این حالت وای میستی، دستا رو میبری به این حالت، یکم بیشتر خم بشین، آفرین. اینم باعث میشه که باز پاسچر شما رو کرکت بکنه. خیلی عالی. خب تمرین دیگه ای که خیلی خوبه، در این حالت دستاتون رو میارید و فشار میدید به عقب. یکم بچرخیم به این ور، ما بچرخ به این ور. خب در واقع دستاتون رو میاریم و فشار میدیم به عقب که باعث میشه این منطقه تقویت بشه. خیلی تمرین خوبیه. و یکی بعدی از همینجا میریم بالا و یواش فشار میدین به عقب، که فشار میدین همزمان پایینم تا این 90 درجه میارین و میبرید. تمرینای بعدی که خیلی خوبه، دست رو میذاریم بغل گردن و گردن رو صاف نگه میداریم. ببین این مایچه الان فعال شد. این مایچه هم گفتیم وقتی به جلو میره بالانسش به هم میخوره، استرنوکلوید ماستویدیوس، که 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید و طرف دیگه سرصاف، نه head straight. اوکی، keep straight. اوکی، اینم باز فشار میدین، 30 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید. بعد پشت سر فشار میدین محکم. اینم باعث میشه که ماچ‌های پشت گردن تقویت بشن و جلوی سر رو اینجوری میگیرید، فشار میدین و نگه میدارید. 3 تا، ببین تمام مایچ‌ها اینا قوی میشن. در آخرم یه چند تا کشش خیلی خوب انجام میدیم که یکی اینه، دستا رو میگیرید و شونه پایین، حالا بکش به عقب، بکش مور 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 مور. آفرین، برو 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 برو، نفس عمیق، بالا نده، پول یس، میری تا عقب نگه میداری 3 دفعه و 30 ثانیه تکرار میکنی. یکی بعدی این اوکی، اون خوبه. گردن رو میاری به بالا، بچرخیم به این ور پلیز. خب گردن رو میاریم بالا، حالا میچرخونید به این قسمت که این مایچه استرنوکلوید ماستویدیوس دوباره کش میاریم و اگه خواستین با این دستتون یکم نه بالا و به بغل، که خیلی تمرین خوبه. این شونم فشار میدیم به پایین که این مایچه رو کش میاره. خیلی عالی. That's enough. و همه اینا رو برای دو طرف در واقع. یکی بعدی سرتون میگیریم و گردنتون رو قشنگ خم میکنید به جلو که این مایچه های پشت گردن رو که تحت فشارن کش بیاره، که خیلی تمرین خوبیه. و یکی بعدی هم این حالت رو میرید که این بالای ستون فقرات کش میاره و همچنین برای تراپزیوس هم این دست رو اینجا فیکس میکنید، میکشید به اونور و با دست دیگه گردن رو میگیرید و میکشید پس بدن و که این قسمت تراپزیوس رو کش میاره. خب در اینجا به پایان این برنامه رسیدیم. امیدوارم که این تمرین‌ها رو جدی بگیرین و این موضوع مشکل گردن رو هم اهمیت خاصی بهش بدین که از 10 مشکل اصلی در آینده براتون جلوگیری میکنه. و برای سایر برنامه‌ها و مطالب مختلف هم به یوتیوب و تلگرام ما مراجعه بکنید. شما را به خدا میسپارم تا برنامه بعد و هفته بعد. روز شب خوش. خدا نگهدار.